حاضرید قصه بگیم؟ یکی از دوستانم گفت که یه نسبت سببی هم با ما داره. این خادم افتخاری حضرت معصومه هستم. هفته یه مرتبه یه روز میره کفشداری میکنه اونجا، مجانی افتخاری. ایشون میگفت 20 سال پیشتر یه پیرمردی با آخوند پیرمرد ساده‌ای بود میومد اینجا کفشداری میومد، ما اونجا کفشداری میدیم، کفشش میومد. یه بار اومد اینجا و ایامی بود که خود جلوترش باران و اینا اومده بود و کوچه ها گلالود و اینا بود، کوچه ها خیلی جای گلی بود. خب اینا زوارا که می اومدن اینجا غالبا کفششون گلی بود، میذاشتم اونجا، بعد خاکاش میریختم اونجا روی این. اومد و کفشاشو در زیادت کرد و برگشت، اومد کفشاش که گرفت پوشید، بعد روی این پیشخانی که ما کفشا رو میذاشتیم خود این گلای کفشای زوارا ریخته بود. ایشون دوتا دستاشو زد روی خاکا و مالید سر و صورت. یکی از علما بزرگ، من نمیشناختم کی بود و اینا. تو دلم گفتم عجب آخوند ساده ای، خاک کفش زوارا تو گلای کوچه بوده مونده. بعد از چندی تحقیق کردم که این کیه، گفته این آقای بهجته، اون کسی که همه ما چیزهایی از کمالات ایشون بالاخره مراجع بودن، کمالات معنوی و کراماتی برای ایشون قائلند. اینا چیزایی شنیدیم. این کفش خاک کفش زوار حضرت معصومه را برای تبرک به سر و صورتش میشه. این مال چیه؟ فرقش با من اون معرفتش بیشتر. اون میدونه حضرت معصومه کیه. اون کسیه که زواری که بیاد اونجا ارزش پیدا میکنه، کفشش هم ارزش پیدا میکنه، خاکی که کفش او هم ارزش پیدا میکنه. اون خاک تبرک میشه، به سر و صورتش میکشه، چون در این ارتباط خودش را مرتبط میکنه با حضرت معصومه. این یک دریای رحمت و نور است، به این وسیله خودش مربوط میکنه. چیزی عوضش نمیکنه. بس از خاک که بارید به صورتش کسی چیزی بشنه یا به نیتی کرد که فلان جوری بشه.